بنده ایران خوشحالم که در این ساعت براتون برنامه اجرا میکنم. خب ما گفته بودیم رابطه ما مردم با رژیم امروز دیگه یک رابطه بین گروگانگیر و گروگان است. حالا این که خب نظریات ماست دیگه، ما هم که زبونمون استخون نداره، هرچی دل تنگمون میخواد میتونیم بگیم، حرفی ارزش داره که پشتوانه واقعیت های میدانی رو داشته باشه. این جمله ای که ما گفتیم به قدری امروز واقعیت میدانی است که در صدا و سیما هم شما میبینید در سر همین داستان انتخابات یکی از کارشناساشون میاد این قضیه رو بیان میکنه، کارشناسی به نام ابراهیم اسکافی میاد و این آقای اسکافی برمیگرده همین جمله رو میگه، رابطه بین مردم و حکومت رو بیان میکنه. و خب رابطه وقتی که بین گروگان و گروگانگیر باشه، اون زمان دیگه کارهایی که مجید رضا رهنورد و بقیه که میمانند نوید افکاری و اینا میکنن، دیگه این در چارچوب بحث شهروند و حکومت نیستش که بگیم آقا به عنوان شهروند شما هرج و مرج کردید. اینجا شما به عنوان یک گروگانگیر گروگان به عنوان یک گروگان گروگانگیر خودتو بهش آسیب زدی و کاریس مشروع. اجازه بدید ایشون ببینیم چی میگه، صحبتشون هم مهمه. من اخیراً یک مقاله‌ای رو میخوندم درباره آمار مهاجرت در ایران که وضعیت بسیار تکان دهنده داشت. ایران در وضعیت مهاجرت در رتبه هفتم قرار داره، یعنی بعد از سه کشور پرجمعیت جهان و بعد از سه کشور جنگ زده. یعنی ایران داره از نظر آمار مهاجرت رقابت میکنه با کشورهای جنگ زده. این وضعیت شاید در وهله اول عجیب باشه، اما واقعیت رو که نگاه میکنیم خصوصا در چند سال اخیر خیلی چیز عجیبی نیست. من فکر میکنم رابطه دولت ملت هم در طول سالهای اخیر رابطه جنگی شده. شما به این رابطه بین دولت و ملت رابطه جنگی شده، این دیگه در صدا و سیما داره مطرح میشه. اعتراضات اخیر نگاه بکنید میبینید رابطه منظورتون از اعتراضات اخیر چیه؟ اعتراضاتی که با کشته شدن مهسا امینی آغاز شد. کشته شدن مهسا امینی، یعنی دیگه نمیگه مهسا امینی خودش فوت شد، کشته شدن مهسا امینی. یعنی ببینید دیگه مسئله اینقدر روشنه، در صدا و سیما هم دیگه نمیتونن جلوی این حرفا رو بگیرن. در پاییز سال 1401 و بعد معترضانی اومدن و مطالبه شون این بود که تن به حجاب تحمیلی حکومت ندن. حجاب تحمیلی حکومت، همون حجاب اجباری. این اعتراضات ببینید، یعنی رابطه ملت با دولت یه رابطه خشم و نفرت بود. شما به شعارها نگاه بکنید، رابطه خشم و نفرت، اینا کد واژه است. شما اعتراضات رو از اختشاشات منفک بکنید یا اساسا قائل به اختشاش نیستید؟ من قائل به اختشاش نیستم، اعتراض دیگه. و رابطه حکومت هم با ملت یه رابطه جنگی است. شما ببینید الان وضعیتی که مطلعاتون برای این حقیق میفرمایید چی؟ یعنی چه آمانی ببینید الان شما دارید میبینید که در خیابون ها ماشین ها متوقف میشن ناگهان. به چه دلیلی؟ به دلیلی که خب مثلا یه جایی ممکنه یه خانومی روسریش در خودرو مثلا افتاده باشه، یا شما میبینید که در کسانی که وارد مترو میشن ناگهان جلوشون رو میگیرن، شما حق ندارید سوار مترو بشید، یا مسائلی از این قبیل. من بحثم اینه که این رابطه جنگی شده و بی جهت نیست که آمار مهاجرت ما که در اصل اگر بخوایم به درستی بیان بکنیم دیگه آمار مهاجرت نیست، آمار فراره. آمار فراره. ببین خیلی دونه دونه کد واژه‌ای که این آقا داره تو صدا و سیما بیان میکنه بسیار دقیقه. آمار مهاجرتی ما نمی کنیم، ما داریم فرار می کنیم. مهاجرت با فرار فرق داره. روابط بین حکومت و مردم رابطه بین دیگه رابطه جنگی است. یعنی بحث بین گروگان و رابطه بین گروگان و گروگانگیر چیست؟ رابطه جنگی است دیگه. پس در جنگ کشتن دشمن مشروع است. پس کاری که مجید رضا رهنورد کرده مشروع است. تموم شد رفت. فرار. من دارم میگم که خب این رابطه ابتدا باید تعدیل بشه. و بعد یعنی حکومت باید یک آتش‌بسی اعلام بکنه، یه مدتی از مردم آزاری دست برداره. حکومت کن مردم آزار، آفرین آفرین آفرین. از مردم آزاری، از مداخله در زندگی شخصی آدم ها، از دخالت در تمام امور آدم ها.
اون وقت اون زمان ما میتونیم رابطه دولت ملتی رو بر مبنای خب رابطه دولت ملت بر مبنای انتخابات باعث رابطه نمایندگی باشد. ایشون پاسخ بدین. خب دارم توضیح میدم. میگم که یعنی ببینید دولت ملت در... خیلی هم میپرن تو حرفش که حرفشو نزنه ولی داره با دقت حرفشو میزنه. کشور مدرن رابطهش رابطه نمایندگی است، یعنی دولت باید خدمتگزار مردم باشه. این رابطه مخدوش شده، انتخابات معنای خودش رو از دست داده خوب. و این رابطه یه رابطه جنگی شده. شما اگر بخواید این رابطه رو اصلاح بکنید باعث اول یه آتش بسی اعلام بکنید، یعنی حکومت یه چند سالی دست از مردم آزاری برد. شما ببینید الان در همه زمینه ها انتخابات شما در همه زمینه ها میبینید که دولت داره مداخله میکنه. شما روزنامه میخواید چاپ بکنید، روزنامه تحت سانسور شدیده. کتاب میخواید چاپ بکنید، کتاب تحت سانسور شدیده. شما فیلم میخواید درست بکنید، تئاتر میخواید درست بکنید، انواع اقسام، و این باعث فراری شده. ببین کسانی که دارن فرهنگ صحبتتون رو خاتمه بدید که بقیه هم بتونن صحبت کنن. من دارم میگم که این وضعیت دولت ملت تا زمانی که روشن نشه، تا زمانی که یه آتش بسی ایجاد نشه و بعد مردم تصمیم میگیرن که این رابطه رو دوباره بسازن، بله. این نه تنها انتخابات معنی نداره، الان سیاست در داخل کشور دیگه معنای خودش رو از دست داده. آفرین. سیاست هم در کشور نه تنها انتخابات، سیاست هم چیزش رو از دست داده. سیاست یعنی که شما حکومت سیاست هایی رو میذاره که بتونه حکومت داری کنه، ولی وقتی که رابطه تبدیل میشه به گروگانگیر و گروگان، دیگه سیاستی گروگانگیر نداره، اونجا دیگه اعمال زور است. اعمال زوره بدون سیاست دیگه، چون دیگه معنی سیاست نداره. سیاست یعنی که شما زور داری ولی از زور استفاده نمی کنی. زور در حقیقت ضمانت اجرایی سیاستت هست. یعنی الان مثلا در اسپانیا شما نمیبینی که پلیس اینجا بیاد اعمال زور کنه، پاش برسه زور داره پدرت هم در میاره. ولی از این زور در نهادها در اروپا استفاده نمیشه عموما. بله حالا یه جا تظاهراتی میشه، اتفاقات شما تو همون فرانسه هم که تظاهرات شد کسی کشته نمیشه، ولی بله در اون سطح استفاده از زور تا میزان لازمه استفاده میشه، نه دیگه خیلی بخواد مثلا افسار گریخته باشه. نکات درستی رو ایشون میگه. ببینید واقعیت ماجرا هم همینه. ببینید ما با همدیگه نباید تعارف کنیم. من یه سریالی رو دارم میبینم در جمهوری اسلامی، آقای شهاب حسینی و اینا بازی کردن با جواد عزتی، اینا که حتی همون سرزمین مادریه که در 10 سال پیش درست شده بود، من که الان اجازه پخش داده شده دارم اینو نگاه میکنم. مثلا در این قسمت‌های آخرش خیلی جالبه بحث اسلحه مطرح میکنن. حالا حکومت شایه مقدار جلوی اینا وایستاده تو دهه 40 و اینا به فکر دست بردن به اسلحه دارن میافتن. آقا بریم دست به اسلحه ببریم با شاه مبارزه کنیم. بر اساس این سریال، نه بر اساس مثلا دشمن خارجی و رسانه‌های بیگانه و اینا کاری نداریم، بر اساس سریالی که خود جمهوری اسلامی درست کرده، دو بار شاه جلوتون وایساده رفتی دست به اسلحه دارید میبرید. که الان تو این قسمت فصل دوم این سریال، دو قسمت آخر، شهاب حسینی داره در مورد مبارزه مسلحانه فکر میکنه. خب با روندی که شما برای ملت ما در این 40 سال ایجاد کردید، به خصوص در تظاهرات اخیر سال 88 اونجوری سرکوب کردید، 98 و بحثه دیگر 96 و 98 هم به شکل خیلی وحشیانه سرکوب کردید و جنبش واقعا منطقی زن زندگی آزادی رو هم به خاک و خون کشیدی، خب ما بر اساس سریال خود طبیعتا الان باید دست به اسلحه ببریم. نه اینکه نبردیم، یعنی که جامعه نبرده، اینی که داره روش فکر میکنه و جامعه راهی هم نداره. یعنی واقعا اگر ما بخوایم به یک سری از مطالباتمون به درستی برسیم، جامعه راهی نداره تهش و مجبوره که اول بفهمه این جامعه که رابطه بین مردم و حکومت رابطه بین دولت و ملت نیست، رابطه بین گروگانگیر و گروگان است. این جامعه وقتی که بفهمه دیگه، حالا اگه میدونه که آقا این گروگانگیر شما رو هم قرار نیست آزاد کنه، یعنی گروگانگیره از اون مدل گروگانگیری ها، اصلا شما پدر مادرتون الان مثلا کسانی که ازشون پول میخواد اینا هم چیزه، اون چون گروگانگیر وقتی یکی رو گروگان میگیره از خانواده اون گروگان یه چیزی رو میخواد دیگه. حالا اگه اون خانواده گروگان چیزی نداشته باشن به این گروگانگیر بدن، این گروگان همچنان مونده اونجا دیگه، پس گروگان باید به فکر آزادی خودش باشه. حالا در اینجا جمهوری اسلامی دیگه به هر حال کشور ما رو غصب کرده، تا زمانی هم که ما منابع طبیعی داشته باشیم و غیره اینا ول نمی کنن برن، دارن ایران رو می خوشکنن و خوشکوندن. و
بنابراین هر جا فرصتی پیدا بکنیم جامعه ایران اگر میخواد به جایی برسه، گفتمان دیگه گفتمان های خالزنکی گفتگویی نیست، یعنی به نتیجه نمیرسه، بگه با گفتمان واسطه و اصلاح پذیری و اینا نیست. متاسفانه این فضایی که جمهوری اسلامی ایجاد کرده و حرفای ایشون درسته، راهی نیست. این حکومت حکومت مردم آزاره، حکومتی است که مجبور کرده جامعه رو که مطالباتش رو متاسفانه از راه خشونت به دست بیاره. هر جا جامعه تونستش که به هر حال اعمال خشونتی علیه عوامل گروگانگیر داشته باشه، نباید فروگذار باشه دیگه، باید یه اقدامی بکنه. دمتون گرم، شب و روزگار خوش. این بخشو می‌بندم.